سلام میکنم به همه شما عزیزان. من هومن آزاد هستم، کارشناسی ارشد مهندسی مکانیک در گرایش حرارت و سیالات از دانشگاه مدیترانه شرقی در کشور قبرس و خیلی خوشحالم که فرصت و توفیق دیگری دست داد تا با مجموعه دیگری از آموزش‌های فرادرس در رابطه با آموزش نحوه مدلسازی ساختمان و سیستم‌های تهویه مطبوع در نرم افزار قدرتمند و پرطرفدار دیزاین بیلدر در خدمت شما باشیم. حتما دوستان عزیز با دیزاین بیلدر یا آشنایی دارن یا اگرم نداشته باشن البته مشکلی پیش نمیاد تو این دوره، ولی من خیلی مختصر فقط یه معرفی خیلی کوچیکی بکنم که نرم افزار دیزاین بیلدر یه نرم افزاری عمدتاً برای مدل کردن ساختمان و بیلدینگ انرژی پرفورمنس، یعنی تجزیه و تحلیل انرژی ساختمون مورد استفاده قرار میگیره و بیشترش هم البته خب تکیهش بر کاربردهای آکادمیکه، هرچند در کار حرفه‌ای هم میشه ازش استفاده کرد، ولی خب گزینه نهایی طراحهای حرفه‌ای به ارجحیت دیزاین بیلدر نیست، ولی برای کار آکادمیک بسیار مناسب هست، پرقدرت هست و به علت اینکه از موتور یا انجین انرژی پلاس که خیلی شناخته شده و قدرتمند هست برخورداره، ولی از یک اینترفیس خیلی یوزر فرندلی تر یا کاربر پسندتری برخوردار هست، ولی همون قدرت محاسباتی انرژی پلاس هم در اختیار ما قرار میده و کاربردهای مختلفی داره که همه رو یه جا و با هم ارائه میده، مثل قابلیت مدل کردن سه‌بعدی ساختمون با جزئیات خیلی بالا، محاسبه بارهای حرارتی و سرمایشی ساختمون، مدل کردن تجهیزات تهویه مطبوع و بررسی عملکرد این سیستم ها، محاسبه میزان دی اکسید کربن ساختمون و طراحی ساختمان‌های کم انرژی یا حتی بدون انرژی خالص، یعنی نت زیرو بیلدینگ. بحث روشنایی و لایتینگ رو با این نرم افزار میشه تجزیه و تحلیل کرد که خیلی مورد توجه معمارین هست، یعنی شما میتونید ببینید فضاهای داخلی شما با توجه به طراحی شما، جهتگیری ساختمون و وضعیت پنجره ها چه مقدار روشنایی در طول روز دریافت میکنه و آیا این با استانداردها مطابقت داره یا نه. بحث CFD و تجزیه تحلیل کیفیت هوای داخل رو داریم، از امکانات اپتیمایزیشن برخورداره، امکانات تحلیل اقتصادی داره. همه اینا کنار هم و در یک پکیج باعث چیم شده؟ قدرتمند شدن و جذابیت خیلی زیاد این نرم افزار شده. اما قبل از اینکه وارد این نرم افزار بشیم چند تا اصطلاح رو با هم مرور میکنیم و چند تا مفهوم رو با هم بازبینی میکنیم. اول از همه میخوایم ببینیم اصطلاح HVAC که خیلی کاربرد داره و این دورم در واقع درباره مدل کردن سیستم‌های HVAC هست به چه معنا هست. اگر دوستان آشنا باشن با این اصطلاح، HVAC برگرفته شده از 4 تا کلمه هست. H به معنی هیتینگ یا گرمایش، V به معنی ونتیلیتینگ یا هوارسانی هست. ونتیلیتینگ در عبارت HVAC بیشتر مربوط به چی هست؟ تامین هوای تازه یا فرش ایر. منظور از ونتیلیتینگ پس چیه؟ تامین هوای تازه هست در کاربردهایی که نیاز به این موضوع هست، مثل رستوران، مثل سالن سینما، مثل بیمارستان و غیره. اما میتونه برای توصیف یک جریان هوا هم تعریف بشه، چون عیناً این اصطلاح در مثلا فرض بفرمایید نرم افزار TRMSys استفاده میشه. وقتی شما میخواین مثلا فرض بفرمایید یک سیستم هیت پمپ رو به یک زونی وصل بکنید و گرمایش اون زون رو توسط هیت پمپ تامین بکنید، مثلا عرض میکنم اون جریان هوایی که با یه مس فلو ریت و یه دمای مشخصی از سمت هیت پمپ به سمت اون ساختمون میاد، یعنی اون جریان هوای گرمی که مسئول گرمایش ساختمون هست، اون رو میشه به عنوان ونتیلیشن معرفی کرد. یعنی با این نام تو نرم افزار TRMSys اون جریان هوا رو شما تعریف میکنید. یعنی اگه یک جریان هوای سرد یا یک جریان هوای گرم تو ساختمون جریان داشته باشه، حتی اگر از هوای فرش یا هوای تازه هم تشکیل نشده باشه، میشه اسم ونتیلیشن روش گذاشت. ولی ونتیلیتینگ بیشتر ما منظورمون چیه؟ اشارهمون به هوای تازه هست. و ایسی که در دنباله میاد منظور همون چیه؟ ایر کاندیشنینگ هست. ایر کاندیشنینگ هم به معنای سرما هست، یعنی سرمایش، و یه مقدار دقیق تر از سرمایش هست. اون کاندیشنینگ به چه معنی هست؟ کاندیشن به معنی شرط دیگه، همه اون میدونیم. کاندیشن یعنی شرط، کاندیشنال یعنی شرطی و کاندیشنینگ یعنی شرطی کردن. ایر کاندیشنینگ که در فارسی تهویه مطبوع ترجمه میشه، معنی یه مقدار ظریف‌تر و تخصصی تری داره از فقط سرمایش یا حتی تهویه مطبوع.
شاید معادله مناسبتری برای اچوک باشه تا ایر کاندیشنینگ. ایر کاندیشنینگ رو اگر بخوایم دقیق‌تر ببینیم یعنی چی، همون ترجمه تحت لفظیش تا حدی راهنمای ماست، یعنی شرطی کردن هوا. یعنی چی شرطی کردن هوا؟ یا میتونیم بگیم تنظیم کردن هوا. کاندیشنینگ کردن یا شرطی کردن یا تنظیم کردن هوا یعنی چی؟ یعنی ما دمای هوا رو میخوایم تنظیم کنیم که چقدر باشه، سرعت هوا رو میخوایم براش حد بذاریم، رطوبت هوا رو میخوایم واسش حد بذاریم، دمای هوا رو میخوایم واسش حد بذاریم. میبینین یعنی برای هوای داخل اتاق داریم شرط و شروطی تعیین میکنیم، یعنی A رو یا هوای داخل رو داریم کاندیشنینگ یا شرط گذاری میکنیم. بنابراین به طور خلاصه منظور از HVAC همون بحث گرمایش، هوای تازه و تهویه مطبوع یا حالا سرمایش و فرآیندهای همراه با سرمایش هست. همونطور که خدمت شما عرض کردم الان دیگه تو دوران مدرن ما یک سیستم تهویه مطبوع افیشنت و مدرن خیلی فراتر از یک سیستم صرفاً سرمایشی هست. به عنوان مثال یه دستگاه کولر آبی که خب تو تهران یا اصلا تو ایران یا تو خیلی از مناطق خشک نسبتاً ممکنه شناخته شده و پرطرفدار باشه، هر چند ما رو خنک ممکنه بکنه یا حتی یک فن که به سقف متصله یا فن پایدار، اینا همشون با وجودی که ممکنه بتوانند ما رو خنک کنن، هرچند در بعضی شرایط ممکنه حتی از همین کارم برنیان، چنین سیستمایی رو هرچند خنک کننده ممکنه باشند نمیشه یک سیستم HVAC نام برد. چرا؟ چون یک سیستم HVAC به معنای واقعی باید توانایی‌های متعددی داشته باشه. چند تا پارامتر اصلی رو ما مد نظر داریم وقتی صحبت از HVAC و طراحی یک سیستم HVAC می‌کنیم. اولیش و شناخته شده ترینش چیه؟ دماست. یعنی همونطور که ما تو اسلاید قبلی هم دیدیم در بحث HVAC ما کنترل دما رو داریم. می‌خوایم دما تا یه حد خاصی سرد یا گرم بشه که این کار رو خب کولر میتونه برای ما انجام بده. اما تنها چیزی نیست که ما توی سیستم HVAC لازم داریم. رطوبت هم خیلی مهمه، چون انسان با افزایش رطوبت هوا یعنی پوست بدن ما حس گرمایی بیشتری پیدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که رطوبت میره بالا ما بیشتر احساس گرما یا سرما میکنیم. به این علت تو فصل تابستون با بالا رفتن میزان رطوبت ما بیشتر گرما رو حس میکنیم. بنابراین رطوبت بالا در یه دمای ثابت، بالا رفتن رطوبت باعث میشه که ما بیشتر احساس گرما بکنیم حتی اگر دما ثابت باشه. تو زمستون هم همینطوره. تو زمستون هم با یک دمای ثابت بالا رفتن رطوبت باعث میشه که ما احساس گرمی بیشتری بکنیم. بنابراین تو فصل تابستون رطوبت بالا باعث احساس ناخوشایند میشه، ولی تو زمستون میتونه به ما کمک کنه که احساس بهتری کنیم. اینه که اصولاً یه سیستم تهویه مطبوع خوب در فصل تابستون رطوبت رو میبره بالا، یعنی رطوبت زنی میکنه یا هیومیدیفیکیشن، و در فصل زمستون رطوبت زدایی یا دی هیومیدیفیکیشن ما داریم. موضوع بعدی هم همون ونتیلیشن هست که تو اسلاید قبلی هم چیه دیدیم. یعنی یک سیستم HVAC کامل و جامع باید در واقع تامین کننده میزان هوای تازه کافی هم باشه. همیشه و همه جا ما ونتیلیشن تو سیستم HVACمون نمیخوایم، ولی بعضی از جاها هست که حالا تو استانداردهای مختلف و کتاب‌های هندبوک هم جداولشون رو میتونیم به راحتی پیدا کنیم. ولی تو شرایط خاصی هست که ما حتما باید حداقل بخوایم اگر از استانداردهای تهویه مطبوع اگر بخوایم پیروی کنیم، بعضی جاها هست که حتما تامین یه مینیمم هوای تازه تو طراحی ما لازمه. مثلا فرض بفرمایید تو جایی که تراکم جمعیت بالاست، مثال خوبش کجاست؟ سالن‌های اجتماعات هستش، سینما، آمفی‌تئاتر، یا جاهایی که داخل فضا مثلا کارگاه صنعتی منابعی وجود دارن که باعث آلودگی هوای داخل میشن. فعل و انفعالات شیمیایی در یک کارگاهی اتفاق میفته و این باعث میشه که یه سری مواد سمی یا مضر برای سلامتی انسان وارد هوای اون چی بشه؟ اون کارگاه بشه. یا همونطور که عرض کردم دی اکسید کربن بالا که حاصل از تنفس تعداد زیادی آدم در یه فضای بسته است. یا خیلی جای دیگه شما خودتون هم میتونید تجسم کنید. توی سالن ورزشی خوب یا سیستم تهویه مطبوع خوب برای سالن ورزشی که مردم تعداد زیادی آدم ممکنه تماشاچی باشن، یه سری آدم هم دارن به شدت فعالیت انجام میدن، به شدت احتیاج به هوای تازه داره برای اینکه کیفیت داخل سالن چی باشه؟ کیفیت هوای داخل سالن مرغوب باشه. پس طراحی خوب برای سالن ورزشی حتما هوای تازه مناسب هم چی در نظر میگیره. یا بیمارستانا یا آشپزخونه ها یا هر جای دیگه که خودتون میتونید به راحتی تجسم کنین که کجا ما نیاز داریم که هوای تازه به مقدار مناسبی، نه به صورت رندوم مثلا با باز کردن پنجره، به یه میزان مناسب و حتی محاسبه شده‌ای باید تامین بشه.
پس این سومین شرط یه سیستم تهویه مطبوع کامله. دیگه چی داریم؟ بعدی سرعت باده. اینم خیلی مهمه دوستان. همه ما میدونیم که اگر جلوی یه فن یا یه کانال کولر یا یه اسپلیتی که باد خیلی تندی میزنه اگر بشینیم، چه تو فصل گرما و چه تو فصل سرما، اون سرعت شدید باد میتونه برای ما احساس چی بکنه؟ احساس ناراحتی ایجاد کنه. مخصوصا تو فصل تابستون اون باد سرد میتونه خیلی آزاردهنده باشه. اینه که توی یه فضایی برای اینکه ما احساس راحتی بکنیم، حتی اگر دمای خوبی داشته باشه و تازه کافی هم داشته باشه، اگر سرعت باد از یه حدی بیشتر باشه ما احساس ناراحتی میکنیم. از طرف دیگه هم حتما این تجربه رو داشتین که اگر توی اتاقی باشید و واقعا هوا ایستا باشه، هیچ حرکتی نداشته باشه، اونجوری هم ما احساس راحتی نمیکنیم. یک جریان ملایمی از هوا برای اینکه ما احساس راحتی و آسایش کافی داشته باشیم در واقع لازمه یه سیستم تهویه مطبوع هست. پس سرعت جریان هوا توی یک اتاق هم باید چی باشه؟ توی رنج مناسبی باشه. همه اینا رو که تامین کردیم، پاکیزگی هوایی هم که به فضای داخل فرستاده میشه، میگن به قول معروف خارجی‌ها last but not the least، یعنی آخرین چیزی هست که ما تو این فهرست میاریم ولی کم اهمیت ترینشون نیست. اونم بحث پاکیزگی هواست. یعنی هوایی که به داخل فضا فرستاده میشه برای تنفس ساکنین باید هوای پاک باشه، یعنی باید یه حداقل فیلتری تو این سیستم به کار رفته باشه که تا یه حد مشخصی ذرات آلاینده رو گرفته باشه. حالا اگر سیستم‌های فن کویل رو ما در نظر بگیریم، یه سری فیلتر تو خود فن کویل‌ها نصب هستن که خیلی هم حالا ذرات ریز رو نمیگیرن، فیلترهای آلومینیومی هستن که ذرات گرد و غبار رو تا یه حدی جذب میکنن. همینجور سیستم‌های مثلا اسپلیت اگر در نظر بگیریم، حالا تو سیستم‌های هواساز میشه از فیلترهای خیلی دقیق‌تر که نه با کیفیت‌تری استفاده کرد که ذرات آلاینده رو با اندازه‌های خیلی کوچیک‌تری در واقع به دام میندازن و در اپلیکیشنایی که ما به هوا با پاکیزگی خیلی بالا احتیاج داشته باشیم، همیشه گزینه ما چیه؟ هواساز هست. پس یک هوا با دما، رطوبت، میزان هوای تازه، سرعت باد مناسب و یه حداقل پاکیزگی، این هواییه که یک مهندس تهویه مطبوع یا یک طراح و همچنین یک سیستم تهویه مطبوع نهایتاً ازشون انتظار میره که تو این دوران مدرن تهویه مطبوع بتونن برای مشتری یا کارفرما چیکار کنن؟ تهیه بکنن، فراهم بکنن.